پشت پرده به بالهای سیاسی اهمیت نمیده و شطرنج باز خوبی. پشت پرده به همه موضوعات میپردازه و با کسی تعارف نداره و تنها خط قرمز ما مردم. ما اجازه نمیدیم که رسانه‌ها از عدم سواد رسانی مردم سوء استفاده بکنند. پشت پرده. مخاطبین عزیز رسانه پشت پرده، سلام. بنده امین فردین خوشحالم که به همراه تیمم بار دیگه با یک برنامه پشت پرده دیگه با شما هستیم. امیدوارم که هر کجای این کره خاکی که هستید حال دلتون خوب باشه. در طول 3-4 روز گذشته خبرهای عجیب و غریب و جنجالی کم منتشر نمیشه. از جمله مهاجرت فرزاد حسنی، یکی از مجریهای مشهور صدا و سیما ایران به خارج از کشور و پیوستنش به یکی از شبکه‌های ماهواره‌ای که البته پس از کش و قوس‌های فراوون بالاخره این خبر تکذیب شده. خانم نامداری که تشریف بریم، آقای دکتر اگه شما هم خونه خانم خداداد میرین، اگه این کارو باهاتون میکنن بگید. بینندگان عزیز توجه بکنیم. من خونه خانم نامداری میرم، بعد نشستم، بعد به تعارف اصلا آخر شب هنوز شامم نخوردم، میخوام برم، اینجوری میکنم: آقای نامداری، خانم نامداری، اجازه مرخصی میفرمایید؟ علالقاعده جواب چیه؟ خواهش میکنم باشین، در خدمت هستیم. کجا این موقع شام نخوردی؟ دوباره فرزاد حسنی: اجازه مرخصی میفرمایید خانواده نامداری؟ خیلی خوشحال شدم از زیارتتون، در خدمتتون هستم. حالا من نشستم، خوشم تو دم در دارن میرن. آره من به خاطر همینه که زنده باشید. امروز میخوایم پشت پرده این خبر و این سبک خبرها رو افشا کنیم. چی میشه که این خبرها منتشر میشه، بعدش تکذیب میشه و چه چیزهایی در پشت پرده رد و بدل میشه. عده‌ای میگن خب انتشار این نوع خبرها و این سبک خبرها برای گرفتن فالووره، اما ماجرا کاملا پیچیده‌تر از گرفتن فالوور هستش که در این برنامه پشت پرده‌اشو برای شما افشا می‌کنیم. یه مقدارش هم ربط به سواد رسانه‌ای داره. یه خبر دیگه هم اومده بود بیرون در خصوص آزاده نامداری و مرگ مشکوکش که حالا ضد و نقیض داره خبر میاد بیرون. یه عده میگن خودکشی کرده، بعد میان تکذیب میکنن. یه عده میگن که نه، سندی برای خودکشی ارائه نشده و خلاصه از این دست خبرها که آخرین خبرها هم در خصوص مرگ مشکوک خانم آزاده نامداری هم برای شما افشا میکنیم. اگر برسیم و ویدیو طولانی نشه، در خصوص میلاد حاتمی و وحید خزایی هم یه خبرهای جدیدی به دستمون رسیده، چون قول داده بودیم بهتون که اگر خبر جدیدی به دستمون برسه برای شما افشا کنیم. اما قبل از اینکه من راجع به این اتفاق و این موضوع صحبت بکنم، اگر کانال یوتیوبی برنامه پشت پرده رو سابسکرایب ندارید، یه دکمه قرمز رنگ این پایین هست، روش نوشته سابسکرایب، حتما بزنید. زنگوله رو هم بزنید که اگر یه ویدیو مثل این ویدیو جدید منتشر شد بلافاصله نوتیفیکیشن براتون بیاد و بتونید به لحظه ویدیو رو ببینید. چرا تکرار میکنم که کانال پشت پرده رو سابسکرایب بکنید؟ به خاطر اینکه بیشتر دوستان از داخل ایران ویدیوهای ما رو میبینن و از VPN و فیلتر شکن‌های رایگان استفاده میکنن. یوتیوب عموما این افراد رو ربات تشخیص میده، برای همین سابسکرایبتون رو میپرونه. پس لطفاً یک لایک بکنید یا یک کامنت بذارید یا ویدیو رو به اشتراک بذارید، یک عمل فیزیکی انجام بدید که یوتیوب شما رو ربات تشخیص نده. ممنون. مخاطبین عزیز رسانه پشت پرده سلام، لطفاً ما رو سابسکرایب کنید. ما نشان نقره یوتیوب رو دریافت کردیم، خواهش میکنم ما رو سابسکرایب کنید. دوستان عزیز، برای بار چندم دارم میگم ما رو سابسکرایب کنید. آقا سابسکرایب کن که من میخوام چیکار کنی؟ لطفاً ما رو سابسکرایب کنید. اما میخوایم بپردازیم به ماجرای مهاجرت فرزاد حسنی به خارج از کشور و پیوستنش به شبکه‌های ماهواره‌ای. در طول 3-4 ماه گذشته این سبک خبرها زیاد بیرون اومده. مهاجرت فلان خواننده، مهاجرت فلان بازیگر، مهاجرت فلان هنرمند به خارج از کشور و عموماً ربطش میدن که مثلا اون شخص پیوسته به یک شبکه ماهواره‌ای سیاسی، که یکی دو بارم البته این خبرها که بیرون اومد به واقعیت هم پیوست، مثل پیوستن مزدک میرزایی، یکی از مجریان مشهور ورزشی ایران، به شبکه ایران اینترنشنال، که فرزاد حسنی هم همینطور ربط دادن به این موضوع. ببینید وقتی خبر مهاجرت و اصطلاحاً پیوستن یک شخص به شبکه‌های ماهواره منتشر میشه، عموماً شاخک‌های دستگاه‌های امنیتی و اطلاعاتی داخل ایران و نهادهای نازل در ایران میزنه بالا. و چه اتفاقی میفته؟ در اولین قدم پیگیری میکنن که آیا این اتفاق صورت گرفته یا نه، و ببینن که این اتفاق حالا طرف مثلا به بهانه مسافرت رفته ترکیه و جای مختلف، بعد سر از شبکه‌های ماهواره‌ای در بیاره و زومشون رو روی اون شخص بیشتر میکنن. از اون طرف برای مدت‌ها اون سلبریتی یا اون هنرمند
که خیلی اصطلاحاً در طول مثلا یکی دو هفته گذشته هم وایرال شده رو ممنوع الخروج میکنن از کشور. فرزاد حسنی به واسطه ماجرای مرگ آزاده نامداری این روزها زیاد اسمش شنیده میشد. میان رسانه ها و افرادی که در خارج از کشورن، اسم رسانه و گروه های فکریشون رو نمیگم، من میخوام اینجا موضوع سواد رسانه‌ای رو بگم، مثلا ما کاری نداریم که کجا این خبر رو داده بیرون. وقتی میان این شایعه رو پخش میکنن باعث میشن که نهادهای امنیتی این افراد رو عموما برای مدتی ممنوع الخروج بکنن. این ممنوع الخروج کردنه یه موج نارضایتی برای اون شخص ایجاد میکنه و اون شخص یک واکنش هیجانی در اینستاگرام خودش، در پیج های اصطلاحاً سوشیال مدیای خودش نشون میده و یک هرج و مرج داخلی رو ایجاد میکنن بین اون سلبریتیه و اون نهادهای امنیتی و اطلاعاتیه. یعنی اصطلاحاً اختلاف و تفرقه میندازن. این تکنیکی هستش که در همه جای دنیا بعضی از اتاقهای فکر برای یه سری سلبریتی ها و یه سری افراد ایجاد میکنن که تنش و چالش ایجاد میکنن بین اون افراد و این اتفاق هم برای فرزاد حسنی افتاد و جالب بدونید که در طول 6 ماه گذشته بسیاری از سلبریتی ها و هنرمندها به دلایل مختلف ممنوع الخروج شدن و اجازه خروج از کشور رو بهشون نمیدن. بعضا میگن مالیات ندادید، بعضا پاسپورتشون رو میگیرن، بعضا میگن که ممکنه شما برید و بر نگردید. به خاطر اینکه ما داریم به انتخابات نزدیک میشیم، یکی از سیاسی ترین فضاهای داخل ایران، برای همین که بخوان جو آروم بکنن و این اتفاقات رو آروم بکنن از این نوع اهرم ها استفاده میکنن. از اون ور هم بگیم که یه سری از این افرادی هم که میپیوندن به شبکه‌های ماهواره‌ای، اسم نمیارم کدوم شبکه‌های ماهواره، اما حقوقشون شما فکر نکنید آنچنان بالا هستش، بین 1700-800 پوند تا 2300-400 پونده. اون خوباشون، اون تاپاشون که خیلی حرفه‌ای‌ان دیگه ماکسیموم بین 5 تا 6000 پوند میگیرن. حالا میخوام به شما بگم که آنچنان پول زیادی هم به نسبت اون برندی که دارن و اگر خودشون خصوصی برن فعالیت رسانه‌ای بکنن دریافت نمیکنن. فکر نکنید که پول قلم به سلم بهشون، یه حقوق مثلا کارمندی مثل بقیه کارمندها بهشون میدن. این نکته اول در خصوص این خبرهای مهاجرتی که میشنوید و حالا یه عده وقتی نگاه میکنن میگن خب این برای فالوور دیگه، نه دوستان، این مقداری بازی‌های سیاسی پشتش هست. حتی از اون طرف دیدید دیگه بعضی از اسکرین شات ها و چت هاشون رو منتشر میکنن که یک سری حواشی سیاسی برای این افراد ایجاد بشه و دیدیم دیگه بعضا مثلا میگن که فلان اکانت اینستاگرام هک شد، بعد آدم هایی که خارج از کشورن و این آدم ها باشون چت کردن رو منتشر نمیکنن. مثلا فلان مجری شبکه ماهواره‌ای اینستاگرامش هک میشه و فقط با آدم هایی که داخل ایران بوده چتاش منتشر میشه. چرا؟ به خاطر اینکه میخوام بگن که اونی که داخل ایرانه با اونی که خارج از ایرانه در ارتباط بوده ممنوع کار بشه، مجبور به مهاجرت بشه و دیگه قصه الهازا دیگه خودتون میدونید که چه اتفاقاتی برای افراد میفته و چیزهای دیگه. اونایی هم که داخل ایران هم خود افرادی که داخل ایران اذیتشون میکنن و بعضا بهشون مجوز نمیدن و ممنوع کارشون میکنن. یعنی میخوام بگم که از دو طرف داره به این دوستان فشار میاد. اما برسیم به موضوع بعدی، خانم آزاده نامداری. یعنی ما چند تا مقام پاسخگو در داخل ایران داریم که هر کدومشون یه حرف میزنن. یه مقام پاسخگویی مثلا فلان جریان میاد میگه که خودکشی کرد خانم آزاده نامداری، یکی دیگه شون میاد میگه آره خودکشی کرده، 100 تا قرص خورده، یکی دیگه شون میاد میگه نه خودکشی نکرده، قرص زیاد خورده، اووردوز کرده، این قرصا تداخل ایجاد کرده. یکی دیگه میاد مسئله قتل رو مطرح میکنه، میگه که یه قتلی صورت گرفته، یکی دیگه میگه نه کلا این چیزا نبوده، اصلا خودکشی هم نبوده، یه دست نوشته هم بوده که خانم آزاده نامداری واسه بچهش نوشته. آخرین خبرم این بوده که هیچ سندی برای خودکشی خانم آزاده نامداری پیدا نکردن. دست نوشته ای هم که مونده یا دست نوشته ای معمولی بوده که خانم آزاده نامداری واسه بچهش نوشته، دخترش گندم، و معنی و مفهوم خداحافظی نداشته، دست نوشته معمولی بوده.
یعنی مثلا شما فکر کنید که مثلا شروع یهو بشین اینجا واسه بچه‌تون یه دست‌نوشته بنویسید، انگار مثلا تلفن و این چیزا رو از شما گرفتن که بخواد واسه بچه‌تون دست‌نوشته بنویسید، بعد این بچه‌ش هم توی سنی که اصلا خوندن و نوشتن بلد نیست، چه لزومی داره شما براش دست‌نوشته بنویسید؟ زنگ می‌زنی باش تلفنی حرف می‌زنید. بعد گفتن که ورود اجباری هم به خونه‌اش نبوده، خانواده‌ش هم شکایتی در خصوص فوت یا مرگش ثبت نکردن. خب خانواده‌اش چه چیزی بیان ثبت بکنن؟ از اون طرف هنوز دخترش گندم، یعنی دختر خانم آزاده نامداری، نمیدونه که مامانش فوت کرده و بهش گفتن که رفته مسافرت و به زودی برمیگرده. هرچند من روز اول هم گفتم که ما آخرین اخباری که گرفته بودیم هم مصرف قرص زیاد بوده، هم مواد که اصطلاحاً خانم آزاده نامداری هم گل هم کوک مصرف می‌کرده، مواد پیدا شده بوده در آزمایشاتی که ازش گرفته بودن و یه عده میگن که اون دست‌نوشته ها چیزی شبیه توهم بوده و ممکنه که اون مواد توهم ایجاد کرده و این شخص متاسفانه دست به خودکشی زده. از اون طرف سرپرست دادسرای جنایی هم گفته که هیچ ابهامی در خصوص مرگ خانم آزاده نامداری نیست. حالا من نمیدونم معنی و مفهوم ابهام از دید ایشون چی هستش. هیچ کسی خبر نفر قبلی رو تایید نمیکنه، هر کسی میاد از یه زاویه ای این موضوع رو مطرح میکنه. واقعا باورش خود سخته و تلخه. خب به هر حال ایشون یه ویدیویی ازش آقای شهریاری منتشر شده بود، خیلی با یه رویه خوبی بودن تو فضای مجازی که از ایشون آخرین ویدیویی که منتشر شد و اصلا یه مقدار بعید به نظر میرسید که طرف بخواد اقدام به خودکشی بکنه، یعنی با این چیزی که آدم داشت میدید یعنی تو فضای مجازی ویدیویی که از ایشون منتشر شده، یعنی یه مقدار سخته، یعنی برای خیلی‌ها واقعا غیر قابل باور بود این اتفاق و این خبر تلخ. در هر صورت واقعا خبر تلخی بود، برای ما هم تلخ بود، حتی بیان این مسئله که واقعا چیه برای ما تلخ بود، ولی خب فضایی که خودتون مطلع هستید آنچنان فشارهای رسانه‌ای و جو رسانه‌ای و فضای مجازی و مسائلی که مطرح می‌کردن و خودتون مستحضر هستین موجب شد که خب ما با دقت بیشتر اینا بررسی کنیم و اطلاع رسانی کنیم. اما این اطمینان رو به شما میدم که واقعیت همین بود که ما خدمت شما و بینندگان عرض کردیم و هیچ موضوع دیگی در میان نیست و اطمینان کامل از این موضوعات داشته باشن. ما صرفاً به موضوع نگاه قضایی داریم و ایشون هم مثل سایر متوفیان دیگه باش با پروندهش برخورد شد، بلکه خیلی دقیق‌تر با موضوع بررسیش برخورد شد که ذات شفاف بخوایم در خودتا در سریع‌ترین زمان ممکن بررسی کنیم و اطلاع رسانی کنیم. ابهامی تو پرونده واقعا وجود نداره و حال تحقیقاتش البته تا وصول استعلام آسیب شناسی پزشکی قانون و همچنین یه سری استعلامایی که در خصوص مصرف دارو هست ادامه داره و انشالله که نتایج تکمیلی به استحضار خواهد رسید. بله، اینم صحبت‌های سرپرست دادسرای جنایی تهران و توضیحاتی که ایشون داد در خصوص مرگ مشکوک خانم آزاده نامداری. هنوز جواب پزشکی قانونی رو رسمی اعلام نکردن. 7-8 روز هم از این بیشتر، 10-12 روز از این اتفاق هم گذشته و هیچ خبر دقیقی نیامده بیرون. چرا؟ کسی هنوز نمیدونه. در خصوص میلاد حاتمی و وحید خزایی هم میگم که وحید خزایی در حال حاضر در زندان اوین هستش. میلاد حاتمی هم در انفرادیه، یعنی هیچ کسی نمیتونه ببیندش و هیچ شخصی هم نمیتونه بهش نزدیک بشه. اینکه حالا یه سری خبرها میاد دستش شکوندن، پاشو شکوندن، هنوز هیچ خبری تایید و تکذیب نشده. خبرها بیشتر در خصوص میلاد حاتمی و وحید خزایی سعی می‌کنم که یک ویدیو جداگونه درست بکنم، کامل راجع به این دو شخص صحبت بکنیم که تیترش هم مشخص بشه که راجع به این دو شخص هستش که بتونید اطلاعات بیشتر رو کسب بکنید. در صورت خیلی دوستان کامنت بذارید، نظراتتون رو بگید، ویدیو هم برای دوستان خودتون به اشتراک بذارید. ممنون که تا این لحظه با ما همراه بودید. مرسی.